به نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، خلأ وجودی. الان که تا اینجای این کتاب با من همراه شدی، از تو دوست عزیزم میخوام به خاطر انرژی بیشتر من رو لایک کنی، کانال رو اگه سابسکرایب نداری سابسکرایب کنی، با دوستانت به اشتراک بذاری و در بخش کامنت ها انتقادات و نظرات ارزندت رو برای من بنویسی. خلأ وجودی. خلأ وجودی یک پدیده بسیار گسترده و شناخته شده سده 20 است. این مسئله قابل فهم است و حاصل دو عاملی است که انسان در گذرگاه تاریخی خود برای رسیدن به مقام انسانیت از آن چشم پوشیده است. نخست اینکه بشر پس از تکامل و جدایی از حیوانات پست‌تر، صاعقه ها و غرایزی که رفتار حیوانی او را جهت می‌بخشید و هدایت می‌کرد و ضمن حافظ او نیز بود، از دست داد. این گونه امنیت و آسایش چون بهشت جاویدان برای ابد بر او تحریم گردید و انسان مجبور شد که فعالانه به انتخاب آنچه انجام می‌دهد بپردازد. دو، این که در تحولات اخیر انسان متحول ضایعه دیگر نیز شده است و آن اینکه دیگر آداب و سنن و ارزش‌های قالبی رفتاری او را هدایت نمی‌کنند. هرچه تأثیر دین و یا قراردادهای اجتماعی کاهش یابد، انسان مسئولتر و تنهاتر می شود. حالا دیگر غریزه‌ای به او نمیگویند که چه باید کرد و سنتی نمیگوید که چگونه باید رفتار کرد و گاه حتی نمیداند که در آرزوی انجام چه کاری است. در عوض او یا در آرزوی انجام کاری که دیگران می‌کنند که موجب پیروی و همرنگی با جماعت می‌گردد و یا کاری را می‌کند که دیگران از او می‌خواهند و مطالبه می‌کنند که این نیز خود تن سپردن به دیکتاتوری و تبعیت مطلق است. یک مطالعه دو جانبه آماری بین بیماران و پرستاران بخش عصبشناسی بیمارستان پلیکلینیک وین نشان داد که 55% کسانی که مورد پرسش قرار گرفته بودند کم و بیش از خلأ وجودی رنج می بردند. به واژه دیگر، بیشتر از نیمی از آنها لحظاتی را تجربه کرده بودند که زندگی کاملاً بی‌معنی و بی‌ارزش می‌نمودند. این خلأ وجودی اغلب به شکل ملالت و بی‌حوصلگی پیوسته خودنمایی می‌کند. حال اینکه گفته شوپنهاور را بهتر درک می‌کنیم که بشر محکوم ابدی کشمکش میان دو قطب متضاد پریشانی و اضطراب از یک سو و اندوه و ملال از سوی دیگر است. در حقیقت امروزه ملالت و بی‌حوصلگی بیشتر از اضطراب و پریشانی مردم را راهی مطب روانپزشکان می‌کند و این مسئله به گونه‌ای روزافزون شدت می‌گیرد. ماشینی تر شدن شکل زندگی امروزی به بحرانش شدت می‌بخشد، زیرا با کم کردن ساعات کار، اوقات فراغت یک کارگر متوسط زیاد می شود و بدبختانه بیشتر این افراد نمی دانند که با اوقات فراغت خود چه کنند. نمونه ساده و آشکار این مسئله چیزی است که به آن نوروز یکشنبه می گوییم. نوروز یکشنبه ها افسردگی ویژه‌ای است که در این روز به خصوص چون افراد به کار اشتغال ندارند به سراغ آنان می آید و علت آن تهاجم اندیشه هایی است که شخص در روزهای کار و مشغله اکثراً به آن نمی اندیشد و در روز تعطیل متوجه می شود که از زندگی خود خوشنود نیست و معنا و ارزشی که در این تلاش و زحمت را توجیه کند وجود ندارد. تنها شمار معدودی را که دست به خودکشی میزنند نباید از قربانیان این خلأ وجودی به حساب آورد، بلکه پدیده‌های بسیاری از جمله الکسم
بزهکاری جوانان نیز از عواقب همین احساس نامطلوب هستند. بحران‌های کهولت و دوران بازنشستگی را نیز میتوان از این زاویه بررسی کرد. هنوز همه جلوه‌های متعدد خلأ وجودی را نام نبرده ایم و اگر نقاب‌ها و وانمودها را کنار بزنیم متوجه این موضوع خواهیم شد که گاه ناکامی در معنی جویی سبب قدرت طلبی است که آن هم به شکل بسیار ابتدایی آن، یعنی پول پرستی، آشکار می شود. در پاره‌ای موارد جای ناکامی در معناجویی را لذت طلبی اشغال می کند. به همین دلیل ناکامی وجودی گاه حرص و آز عملیات جنسی را به جانشینی برمی‌گزیند. در این موارد میتوان دید که چگونه کسانی که در واقع از خلأ وجودی رنج میبرند اسیر شهوات خویش میشوند. در افراد نوروتیک رخدادهای مشابهی به وقوع میپیوندند. درباره مکانیزم‌های دفاعی، بازخورد و تشکیل و تشکل حلقه‌های شیطانی بعدها توضیح خواهم داد. ولی چیزی که به کرات میتوان مشاهده کرد این است که در بیماران نوروتیک یک نشانه بیماریزا خلأ وجودی را اشغال کرده است و در آنجا به طور پیوسته نشو و نمو می کند. در چنین مواردی گرچه ما یک نوروز اندیشه زار روبرو نیستیم، ولی با این حال اگر شیوه درمانی را که برمی‌گزینیم تا به وسیله آن به بیمار کمک کنیم بر مشکل خود چیره شود، با لگوتراپی در هم نیامیزیم، هرگز نمی‌توانیم انتظار موفقیت داشته باشیم، زیرا با پر کردن خلأ وجودی است که ما می‌توانیم مانع بازگشت مجدد بیماری شویم. و از این رو لگوتراپی نه تنها در درمان بیماری‌های اندیشه‌زاد بلکه در درمان بیماری‌های روانزاد نیز لازم و مفید است. به ویژه آن دست اختلالاتی که من سامتوگونیک و پسودونوروسیس نامیده‌ام از این دیدگاه است که می‌توان گفته دکتر آرنولد را مورد تایید قرار داد که هر گونه درمانی علی‌رغم محدودیتش باید از لگوتراپی کمک بگیرد. حال اگر چنانچه بیمار از ما بپرسد معنی زندگی او چیست، چه میتوان کرد؟ معنای زندگی. من تردید دارم که پزشکی بتواند پاسخی کلی به این پرسش بدهد، زیرا معنای زندگی از فرد به فرد، روز به روز، ساعت به ساعت در تغییر است. از این رو آنچه مهم است معنای زندگی به طور عام نیست، بلکه هر فرد میبایست معنی و هدف زندگی خود را در لحظاتی دیگر دریابد. این پرسش کلی مثل این است که از یک قهرمان شطرنج بپرسید که بهترین حرکت مهره‌ها در بازی شطرنج چیست. پرواضح است که بهترین حرکت و یا حتی حرکت خوب جدا از یک موقعیت معین در بازی و بدون در نظر گرفتن شخصیت حریف معنی و وجود خارجی ندارد. در مورد وجود انسان نیز قضیه درست به همین شکل است. هیچ معنای انتزاعی که انسان عمری را صرف و رسالتی ویژه در زندگی است که میبایست بدان تحقق بخشد. او در انجام این وظیفه و رسالت جانشینی ندارد و زندگی قابل برگشت نیست. مسئولیت او بیمانند و منحصر به فرد و فرصتی که برای انجام آن دارد نیز بی همتاست. هر موقعیت از زندگی فرصتی طلایی است که به انسان امکان دست و پنجه نرم کردن می‌دهد. گرهی به دستش می‌دهد تا شانس گشودی آن را داشته باشد. پس پرسش درباره معنای زندگی را باید به خود او برگرداند. یعنی فرد نباید بپرسد که معنای زندگی او چیست، بلکه باید بداند که خود او در برابر این پرسش قرار گرفته است. سخن کوتاه، خود فرد پاسخگوی زندگی خویش است و هم اوست و تنها او که میتواند به پرسش زندگی پاسخ دهد.
زندگی که او خود وظیفه دار و مسئول آن است. بنابراین لگوتراپی است و جوهر وجودی انسان را در پذیرفتن این مسئولیت می‌بیند. جوهر وجود یک، پذیرفتن مسئولیت امری است ضروری که لگوتراپی قاطعانه بر آن تکیه دارد. روش درمانی در این جهت گام برمی‌دارد که چنان زندگی کن که گویی بار دومی است که به دنیا آمده‌ای و اینک در حال انجام خطاهایی هستی که در زندگی نخست مرتکب شده بودی. به نظر من هیچ قاعده کلی و شعاری بهتر از این نمیتواند احساسات مسئولیت و حس وظیفه شناسی را در انسان بیدار کند، زیرا نخست وی را بر آن می‌دارد که تصور کند زمان حال گذشته است و سپس بپذیرد که گذشته را هنوز هم میتوان تغییر داد و اصلاح کرد. این شیوه اندیشه او را بر آن می‌دارد که از یک سو با محدودیت‌های جهان و از سوی دیگر با غایت آنچه که او می‌تواند از خود و زندگی خود بسازد روبرو گردد. لگوتراپی سعی و کوشش دارد که بیمار را کاملاً از وظیفه مسئولیت پذیری خود آگاه سازد. از این رو این وظیفه را بر عهده بیمار می‌گذارد که خود انتخاب کند. انتخاب این که در برابر چه کسی و چه چیزی تا چه حد مسئول است. لگوتراپیست کمتر از هر روان درمانگر دیگر معیارها و ارزش‌های خود را به بیمار تحمیل می‌کند و هرگز زیر بار این خواسته بیمار نمی‌رود که به جای او بر اریکه داوری بنشیند. این بر عهده بیمار است تصمیم بگیرد که در برابر وظیفه‌ای که زندگی بر عهده او نهاده است پاسخگوی کیست؟ پاسخگوی جامعه یا وجدان خویش؟ اکثر مردم خود را مسئول و پاسخگوی خداوند می‌دانند. آنان نه تنها خود را مسئول انجام وظیفه‌ای می‌دانند، بلکه بر این باورند که این خداوند است که این مسئولیت را برایشان تعیین کرده است. کار لگوتراپی نه تدریس است نه موعظه. همان اندازه که از استدلالات منطقی دوری می‌کند، از پندهای اخلاقی نیز روی گردان است. در مقام مقایسه کار لوگوتراپیست بیش از این که شبیه یک نقاش باشد شبیه به کار یک چشم پزشک است. چه هر نقاشی سعی دارد تصویر جهانی را که می‌بیند به ما منتقل کند، در حالی که چشم پزشک می‌کوشد به ما امکان بیشتری دهد که جهان را آنگونه که هست ببینیم. نقش لگوتراپیست وسعت بخشیدن به میدان دید بیمار است تا آنجا که معنی و ارزش‌ها در میدان دید و حیطه خودآگاه بیمار قرار گیرد. لگوتراپیست نیازی ندارد که عقاید و داوری خود را به بیمار تحمیل کند، زیرا حقیقت سرانجام آشکار خواهد شد و نیازی به مداخله دیگران نیست. با طرح این نکته که انسان آفریننده مسئول است، باید به معنی بالقوه زندگی خود تحقق ببخشد. میل دارم بر این نکته تأکید کنم که معنی حقیقی زندگی را در جهان پیرامون و گرداگرد خود باید یافت، نه در جهان درون و ذهن و روان خود. چه روان آنگونه که تصور شده است یک سیستم بسته نیست. به همین دلیل هدف حقیقتی وجود انسان را نمیتوان در آنچه به تحقق نفس و خودشکوفایی معروف است جستجو کرد، بلکه باید او را موجودی از خود فرارونده دانست که خودشکوفایی برایش هدفی غایی نیست، بلکه اثرات جنبی است فرارونده اوست. چون اگر تنها هدف خودشکوفایی باشد هرگز نمیتوان به آن دست یافت. نمیبایست به جهان به عنوان نمودی از خود نگریست و یا وسیله و هدفی که در خدمت خودشکوفایی و تحقق نفس است، زیرا در هر دو صورت
تصوری که از جهان رسم می کنیم ناچیز و کم اهمیت جلوه می کند. تا اینجا نشان دادیم که معنای زندگی پیوسته در باژگونی است ولی هرگز محو نمی شود. بنابر روش لوگوتراپی این معنا را به 3 شیوه می توان کشف کرد. این 3 شیوه را در بخش بعدی خواهیم شنید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.